ایلام در کنار تاریخ و تمدن با کوه‌ها و جنگل‌های بلوط زاگرس شناخته شده. ذخیره‌گاه جنگلی بانکول در منطقه آسمان آباد از توابع شهرستان ایلام یکی از زیباترین و بکرترین جنگل‌های با ارزش رشته کوه‌های زاگرس محسوب میشه. طبیعت سرسبز و خرم بانکول از بهترین مناطق اکوتوریسم طبیعی در منطقه غرب ایرانجان محسوب میشه که هر سال گردشگران زیادی رو به خودش جلب میکنه. بانکول منطقه‌ای مملو از جنگل‌های بلوط و گونه‌های نادر زیست محیطیه. در قسمتی از این منطقه جنگلی درختان چند صد ساله بلوط وجود داره که مهمترین ذخیره‌گاه بلوط‌های کهنسال زاگرس غربی در ایران محسوب میشه. در این منطقه با پیوند و درآمیختن جنگل‌های سرسبز و کوه‌های بلند و سر به فلک کشیده، چشم‌اندازهای بسیار زیبایی وجود داره که میتونه یکی از جاذبه‌ها و یکی از نقاطی باشه که گردشگران رو به خودش جذب کنه. اما وجود خود گردشگران میتونه باعث تخریب و خطر از بین رفتن این جنگل‌های بسیار با ارزش بشه. کهنسال‌ترین جنگل‌های بلوط جهان در استان ایلام این استان رو به موزه زنده درختان بلوط دنیا تبدیل کرده. بلوط زیبا نام تیره‌ای از درختان از خانواده راش محسوب میشه. درختان بلوط عمری طولانی دارن که حتی گاهی عمرشون به 2000 سال میرسه و گونه‌های زیادی از بلوط در ایران با بلندی متوسط حدود 8 متر بومی رشته کوه زاگرس هستن. بلوط‌ها در سراسر نیمکره شمالی در مناطق معتدل، سردسیر و گرمسیر در قاره آمریکا، اروپا، آسیا و شمال آفریقا به طور فراگیر وجود دارند. بیشتر تعداد گونه‌های بلوط مربوط به آمریکای شمالیه، به طوری که کشور مکزیک به تنهایی دارای 160 گونه بلوطه. بلوط در نزد مردم زاگرس ارزش و احترام زیادی داره، چرا که افزون بر باورهای زیبای زاگرس نشینان در مورد احترام به درختان و طبیعت، بلوط جان صدها هزار انسان رو در زمان جنگ جهانی نجات داد. چرا که انگلیس و شوروی با وجود اعلام بی‌طرفی ایران در جنگ جهانی با ایجاد قحطی عمدی در ایران باعث شدن تا حدود نیمی از هموطنان عزیزمون از گرسنگی جونشون رو از دست بدن. اما بلوط جون بسیاری از زاگرس نشینان رو در اون قحطی بزرگ نجات داد. ساکنین زاگرس در قدیم از میوه بلوط آرد تهیه می‌کردند و از اون آرد نون تهیه می‌شد. اما پس از استفاده همگان از گندم، مردم محلی به خصوص عشایر آرد بلوط رو با آرد گندم مخلوط می‌کردند و از اون نون خوشمزه‌ای تهیه می‌کردند. این منطقه زیستگاه سنجاب ایرانی، خرس قهوه‌ای و صدها گونه گیاهی و جانوری ارزشمنده. تا حالا قصه و داستان سنجاب‌ها رو شنیدید؟ سنجاب‌ها یکی از مهمترین دلیل گسترش این جنگل‌ها هستن. سنجاب‌ها توی فصل تابستون و در زمانی که تمام این بلوط‌ها بذرشون یا دونه‌شون یا همون میوه‌شون میرسه، اونها رو دونه دونه میچینن و میبرن قایم میکنن برای اینکه توی زمستون بتونن ازش استفاده بکنن. اما نکته خیلی جالب در مورد سنجاب‌ها اینه که از هر 100 تا بلوطی که اینها پیدا میکنن و قایم میکنن، فقط توی زمستون 20 تاشو پیدا میکنن و 80 تا دونه‌اش در بین این سنگ‌ها و زیر خاک مدفون باقی میمونه و هیچ وقت رو نمیتونن پیداش بکنن و همین باعث میشه که بارش‌های زمستون و بهار باعث سبز شدن اون بلوط‌هایی که سنجاب‌ها برای خوردن خودشون انبار کرده بودن و ذخیره کرده بودن بشه و اونها سبز بشن و کم کم رشد بکنن و تبدیل به این درختان بشن. یه نکته دیگه اینه که خیلی از مردم در گذشته این رو برشته می‌کردن و به عنوان تنقلات ازش استفاده می‌کردن، هرچند که یه خورده گس و یه کمی هم تلخه، اما خب در گذشته چیزی برای خوردن خیلی نبوده. بنابراین از مردمی که توی زاگرس زندگی میکردن از بلوط برای خورد و خوراکشون استفاده میکردن.
وجود جنگل‌ها برای زندگی انسان بر روی کره زمین از موضوعات مهم و حیاتیه. شاید ندونید که ریشه این درختان زیبا خاک حاصلخیز رو حفاظت میکنه و مانع فرسایش خاک میشن. هر اصل درخت سالیانه حدود صدها لیتر اکسیژن حیات بخش تولید میکنه و با جذب ده‌ها کیلوگرم گرد و غبار باعث پاکیزگی هوا میشه و همچنین باعث کاهش دمای هوا میشه و از خشکسالی‌های بی‌امان جلوگیری میکنه. بنابراین درختان و پوشش جنگلی به طور مستقیم با اکسیژن، آب، هوا و خاک سر و کار دارن. زندگی رو بر روی کره زمین جاری میکنن و باعث تداوم و پایداری تمدن بشر میشن. امروزه افزون بر قطع درختان توسط سارقین طبیعت و بیت المال و تبدیل چوب درختان بسیار با ارزش بلوط به زغال منقل، خطر آتش‌سوزی‌های عمدی و غیر عمدی به دلیل کمبود آموزش و نظارت دقیق بر این جنگل‌ها بسیار زیاده. اما در کنار اینها شخم عمیق توسط برخی مردم محلی در پای این درختان کهنسال که هر کدوم چند صد سال عمر دارن باعث خشک شدن ریشه بسیاری از اونها شده. درختانی که به تنهایی سالیانه صدها لیتر اکسیژن زندگی بخش تولید میکنن و از خشکسالی‌های خانمانسوز و همینطور سیلاب‌های ویرانگر جلوگیری میکنن. گورستان آهنگران یکی دیگه از جاذبه‌های گردشگری و تاریخی ایلامه. این قبرستون خانوادگی در 2 کیلومتری روستای سراب کارزان از توابع بخش کارزان سیروانه و مربوط به عصر آهن، یعنی 2550 تا 3400 سال پیشه. در این قبرستون نزدیک به 100 قبر کشف شده و در هر قبر یک خانواده به صورت دست جمعی دفن شده. سنگ قبرهای این قبرستون یک تیکه و بسیار بزرگه که هر کدومش بین 1 تا 5 تن وزنشه و مشخصه این سنگ ها رو از اطراف همین قبرستون تهیه کردن و به صورت خشکچین، یعنی بدون ملات و دایره‌وار و به شکل هرم روی هم دیگه قرار دادن. نحوه دفن در این گورستان به شکل نامنظمه و با توجه به اعتقاد انسان‌های ساکن در زاگرس به عناصر طبیعی، تابش خورشید در نحوه قرارگیری اجساد توی این قبرستون بسیار اهمیت زیادی داشته. به این صورت که وقتی که یک نفر در طول روز فوت می‌کرده و از دنیا می‌رفته، اونو به سمت شرق دفن می‌کردن و اگر در شب فوت می‌کرده و از دنیا می‌رفته، به سمت غرب دفنش می‌کردن. این قبرستون بسیار کهن از لحاظ جاذبه تصویری شاید اونقدر جذاب به نظر نرسه، اما اون چه بسیار مهمه قدمت این قبرستون و شیوه تدفین و فرهنگ مردمان اون زمان در این دیاره که به دوران عصر آهن برمیگرده. واقعا من اینجا شگفت زده شدم، شوکه شدم، به خاطر اینکه هیچ وقت توی عمرم قبرستونی به این شکل و با این نوع ساختار و با این قدمت هیچ وقت تو ایران ندیده بودم و نمیدونستم که توی یک استانی در ایران جانمون چون این قبرستونی با قدمت بسیار زیاد وجود داره. ولی برای من جای تعجبه که چطور به حال خودش رها شده قبرستونی با چند هزار سال قدمت که اینقدر ارزش تاریخی و فرهنگی میتونه داشته باشه و داره و بخشی از هویت ملی کشورمونه، نه گردشگری اینجا هست و نه کسی که محافظت بکنه از اینها و این برای من خیلی عجیبه.
پس از دیدن قبرستون باستانی آهنگران به شهر ایلام رفتم. یکی از جاذبه‌های مهم و زیبای شهر ایلام قلعه والیه. در قلعه والی ایلام از دژهای مستحکم و برج و باروهایی که در فیلم‌ها و کتاب‌های تاریخی دیده میشه خبری نیست. قلعه والی با زیربنای 1500 متر مربع یکی از بناهای فرهنگی تاریخی عظیمیه که در ضلع شمال خیابان پاسداران ایلام قرار داره. این بنای تاریخی قاجاری در دوران سلطنت ناصرالدین شاه قاجار به دستور غلامرضا خان فیلی در محله‌ای به نام حسین آباد فیلی که به ده بالا مشهور بوده احداث شد. در ضلع شمالی قلعه تالار شاهنشین زیبایی وجود داره که ابعاد و اندازه داخلیش بزرگتر از سایر اتاق‌هاست و در وسط تالار حوض کوچیکی قرار داره که اطراف و داخلش با سنگ مرمر مزین شده بود. به به، همه بخش‌های عمارت والی واقعا جذاب و زیباست، اما اینجا یعنی قسمت شاهنشینش خیلی جذاب‌تر به نظر میرسه به خاطر وجود این گچکاری‌ها در کنار شیشه‌های رنگی با این ارسی‌ها. واقعا جذابیت خاصی به این بخشش داده. نکته جالبی که در زندگی غلامرضا خان وجود داره اینه که به دلیل حملات مکرر اعراب و عثمانی به پشتکوه اون زمان یعنی شهر امروزی ایلام، ناصرالدین شاه قاجار از غلامرضا خان والی دعوت میکنه و نوه خودش رو یعنی صاحب عزالدوله رو به همسری والی در میاره تا باعث قدرتمندتر شدن پشتکوه یا ایلام کنونی بشه. اما هنوز نامی از همسر اول والی پیدا نشده. در حقیقت والی در اون زمان 2 تا همسر داشته. وجود نرده‌های مشبک آجوری به رنگ فیروزه‌ای، تراس‌های سرپوشیده ضلع جنوبی همراه با پنجره‌های مشبک با شیشه‌های رنگی، ارسی‌های قلعه، ستون‌های دایره‌ای، سرستون‌های منقوش در ایوان، قوس‌های کمانی و تزئینی با کاشی‌های رنگی، درختان بلند و کهنسال و حوض مستطیل شکل صحن جلوی قلعه چشم‌انداز بسیار زیبایی به قلعه و معماریش داده. آدم دلش نمیخواد اصلا از بناهای قدیم و با معماری اصیل ایرانی خارج بشه، همش سر توش بمونه. نیل به آرامش و شادی هدف نهایی تلاش انسان در زندگی محسوب میشه و برای این نیاز فطری در مکاتب الهی و بشری راهکارهایی در نظر گرفته شده. اما یه خونه به عنوان یکی از مهمترین فضاهای زندگی چطور میتونه برای رسیدن به حس آرامش و شادی به انسان کمک بکنه؟ اونچه در معماری ایران به عنوان مصالح بوم‌آور، روح مکان، نمای بنا، وحدت، امنیت، زیبایی و در نهایت تناسب و تقارن به کار گرفته شده، دلیل آرامش، شادی و حس معنوی ساکنین خونه‌های ایرانیه که باعث شده نوع معماری ایرانی برای تمام مردم دنیا جذاب و آرام بخش باشه. این قلعه دارای 20 اتاق بزرگ، 5 اتاق کوچک، 4 ایوان و 2 تراس کوچک در ضلع جنوبیه. حیات این قلعه فضایی به مساحت 700 متر مربع داره و برخلاف تصویری که از اسم قلعه در ذهنها ایجاد میشه، این حیات شما رو با یک فضای باز، باغچه‌های سرسبز و تصویری دلنشین از یک عمارت تک طبقه با در و پنجره‌های تزئین شده مواجه میکنه. هرچند امروزه معماری اصیل ایرانی که متناسب با هر اقلیم در ایران جان با شکوه و تمدن سازمون شکل گرفته، کم کم داره به فراموشی سپرده میشه و جاشو معماری و بناهای بی‌هویت و نازیبا گرفته. بناهایی که دیگه در طراحی و ساختار اونها زیبایی شناسی، آرامش و معنویت معماری ایرانی دیده نمیشه.
والی ایلام یعنی غلامرضاخان والی چندین سال در این عمارت زیبا زندگی کرد، اما سرانجام ناگواری داشت. زمانی که رضاخان در سالهای پایانی پادشاهی احمدشاه قاجار فرمانده ارتش ایران شد و آهنگ سرکوب نیروهای محلی رو داشت، والی ایلام با شیخ خزعل فرمانروای خوزستان بر ضدش همدست شد. رضاخان برای از بین بردن اونها ارتش خودش رو به لرستان برد و پس از سرکوب فرمانروا و عشایر لرستان به سراغ والی ایلام اومد. والی که توان پایداری در برابر رضاخان و نیروهاش رو نداشت، به همراه خانواده‌اش در نهایت به عراق پناهنده شد و در همونجا از دنیا رفت. در شهر تاریخی و زیبای ایلام جاذبه‌های گردشگری و بناهای تاریخی زیادی قرار گرفته که قدمت برخی از اونها به دوره قاجار برمیگرده. یکی از این آثار ارزشمند تاریخی سنگ نوشته تخت خانه که در بخش صالح آباد ایلام در منطقه خوش آب و هوای بانروشان قرار گرفته. نمای غربی این سنگ نوشته حجیم و مکعبی شکل در بلندی 5 متری قرار داره. این کتیبه به خط برجسته نستعلیق شکسته روی یک سطح صاف و یک نواخت ایجاد شده و قدمتش به سال 1325 هجری قمری برمیگرده. منطقه‌ای که سنگ نوشته تخت خان در اون قرار گرفته، در گذشته یکی از مناطق مورد علاقه والیان قاجار برای شکار و استراحت بود. استان ایلام با بیش از 20,000 کیلومتر مربع وسعت حدود 1.2% مساحت کل کشور را تشکیل میده. این استان از نظر منابع گازی در رتبه دوم کشور و از نظر منابع نفتی در رتبه سوم کشور قرار داره. استان ایلام به واسطه برخورداری از حجم وسیعی از مراتع، جنگل‌ها، دره‌ها و آثار باستانی در زمینه گردشگری، به ویژه اکوتوریسم، دارای ظرفیت‌های بسیار زیادی. گردشگری در میون عشایر استان از ظرفیت بالایی برخورداره و همه ساله مسیر عبور زوار کربلای معلاست. گردشگری دفاع مقدس که به نام گردشگری جنگ در جهان شناخته میشه، در این استان رونق داره و هر ساله پذیرای بسیاری از مشتاقان به تاریخ و رشادت‌های مردم این مرز و بومه. اما با دارا بودن چنین ظرفیت‌ها و جاذبه‌های بی‌نظیر و بیشماری، استان ایلام حتی میون مردم ایران هم به خوبی شناخته شده نیست. و این در حالیه که با رونق صنعت گردشگری در این استان شاهد رشد اقتصادی و رونق کارآفرینی خواهیم. در نهایت و با آرزوی پیشرفت هرچه بیشتر برای این استان و هموطنان مهربان و سخت کوشم در عروس زاگرس، ایلام زیبا رو ترک کردم، بدون اینکه کوچکترین اثر بدی از خودم در این بخش از ایران جان به جا بگذارم.